گوش ندادیم مردم وای نکردیم شایمای کجا میره ولی بیمو ولی زیافت است دولت ما سراسیمش میدیسی یکون توی دیگر است نه وای نکن ولی اینجا پیرای ما هستن دعا میکنن فاتحه میتین جوانها را ولی اوش ندادیم حاضر بعدی وقت فاتحه میکنن بابای ما بعد این اوش تیز وای کنین دیسی ارکاتی دوست رو دیگر بعد وای نگاه کنید تیز وای کنه خدمتگارا بعد خیلی شای ما میرود مالش بعد جواب میدیم شهر ما جواب ندیم اینجا نمیروند اشاره کردن نه اشاره کی که درسته کم ترک سروسی من نشی هر پیون کماندیر نشی نگاه کنید دوره خوبه ولی سخن با یکی از ویتران های مهنت یکی از شخصیت های بزرگ دولت تاجیکان عزت الله اجازه داده بشود مرحمت یک فاتحه نیک برای جوانان دوستان عزیز برادران و خواهران جناب عالی امالی رحمان عموما عائله رحمانوفا این شب خرسندی را بسیار سالها بود که انتظار بودم زیاده از 20 سال گویم هم خطا نمیکنم لیکن در این دوره در این عائله نهایت معتبر توی تماشاهای بسیار شده بود از جمله دخترها به شاور برآمدند اکثریت ما و شما اشتراک کردیم در این خرسندی ها بسیار هم خرسندی های باشکوه گذشتند لیکن این شب امروز این تماما دیگر است امروز توی عروسی و دامادی رستم جان فرقش تماما دیگر است که این پسر نخستین است اولین پسر را خانه‌دار کرده و نبیره ما دختر ما هم که گوییم فاطمه خان با رستم جان سودای عمر کردند یعنی خواستند که با هم دیگر زندگی یک عمره کنند انا به همین مناسبت ما جمع شده ایم من چی میخواهم چی آرزو دارم با این دو جوان با عائله رحمانوفا با عائله آدینایفا پیش از همه رستم جان یک شرطهای زندگی هست شرطهای عائله داری هست عموما شرطهای انسانگری هست پیش از همه همدیگر را دوست دارید در عائله‌ای که همدیگر را دوست نمی‌دارند این عائله مزه زندگیش نه همه وقت به طبع عائله هست دوم حرمت پدر و مادران را دانید من درباره پدر و مادران شما گفتنی نیستم اینا همه جمهوری همه مردم جمهوری میداند سیوم اگر در زندگی یگان پست و بلندی های شد خطاگی های گذشت چون زندگی این همه وقت راه هموار نیست همدیگر را بخشید
از گناه کموتمی همدیگر گذارید و طور زندگی مهنت و کار کنید که به مثل پدر و مادران سزاوار احترامی نه اینکه مردم تاجیکستان بلکه بیرون از تاجیکستان شوید. یک کمی اگر فکر کنیم کی بودن امام علی رحمان؟ ششتگی آدم ها اینجا همش میداند، همش هم نباشه اکثریتش میداند، لیکن در نتیجه مهنت حلالی شب و روزانه حتی جان خود را در خطر مانده طوری کردن که سزاوار عزت و احترام تمام مردم تاجیکستان بلکه تمام جهان گردیدند. این خود از خود نآمده است، چونکه سزاوار عزت احترام مردم شدن این از همه بایگری بزرگترین همین است. انا همین خیل کار رو مهنت کنید و همین خیل زندگی کنید که برای جوانان جمهوری، برای تمام جوانان ما این عبرت شود و من به این باوری کامل دارم، چونکه ما رستم جان از روزهای کودکیش میدانیم. انشاءالله با امر خدا از عهده همه این چیزا شما یک جایه با همسر خود با فاطمه بانو میبرید. رستم جان شما تکیه‌گاه اساسی پدر و مادر هستید. تکیه‌گاه اساسی پدر و مادر. رستم جان تکیه‌گاه همه اپا و خواهران است. اپا و خواهر برادر برای اپا و خواهر این تکیه‌گاه و نگاهبان اساسی است، چونکه اینا هم به امید شما هم. اینا هم به امید شما هستند که شما در پهلوی اینا هستید و از قفای شما انشاءالله با امر خدا سامان جان من آهسته آهسته اینم آمده ایستادن. اینم تکیه‌گاهی همین مردمی که نه اینکه پدر و مادر و اپا و خواهر همه خویش تبار تکیه‌گاه اینها هستید. و در آخر از نام من مردمانی که در اینجا اشتراک دارند، همه این مردم ها با یک امید نیک آمدند. شما را تبریک کنم، شما را با مناسبت خانه‌دار شدن، عائله‌دار شدن، زندگی مستقل قدم ماندن تبریک کردنی آمدم. من از نام همه این مردم شما را تبریک میگویم. با شما سلامتی، عمری دراز، عمری یک جایه با برکت آرزو میکنم. الها چراغ خاندان شما همه وقت فروزان باشد. با شما رای سفید. تشکر.